چیزی که من امروز میخوام بسازم یک جام آتش هست، مثل جام آتش هری پاتر. برای این کار من نیاز به یک جام دارم، نیاز به آتش و دود. آتش و دود رو ما زمانی که استارت کانتنت رو به پروژمون اضافه کردیم، آتش و دود رو هم اونجا به ما داده در فولدر پارتیکل. پارتیکل ها در واقع اگر توی پرانتز توی اطلاعاتی که الان داره نمایش داده میشه ببینید، کاسکید پارتیکل سیستم جلوه های بصری قدیمی آنریل انجین هست. الان تبدیل شده به نیاگرا. نیاگرا یک سیستم کاملا پیشرفته تر، واقعی تر و کاملا بهینه تر شده است. اما خب توی این پکی که ما الان داریم فعلا پارتیکل رو داریم. پارتیکل ها کار ما رو راه میندازن. چند تا پارتیکل به خصوص داریم، از جمله انفجار، آتش، دود، در واقع جرقه و بخار. من اگه یکی از اینا رو باز کنم میبینم که این پارتیکل از چی تشکیل شده. یه مقداری اگر ثبت کنم تا شیدرها رندر بشن اینجا، پارتیکل رو من نشون میده. یه افکت آتیش خیلی خیلی جذاب و سبک هست که میخوام در ادامه استفاده کنم. آتش رو دارم، دود رو دارم و میخوام یک دونه جام هم به پروژم اضافه کنم. اگر شما فایل در واقع FBX اون جام یا حالا هر آبجکت دیگه‌ای رو که نیاز دارید داشته باشید، میتونید بیایید از گزینه ایمپورت برید و در واقع دایرکتوریش رو انتخاب کنید و به پروژهتون اضافه کنید. اگر نداشته باشید میتونید از گزینه فب استفاده کنید. این گزینه رو من اگر بزنم منو مستقیم میبره به مارکت جدید آنریل انجین. شما به مارکت از درون ادیتور هم دسترسی دارید. میام اینجا و سرچ میکنم گابلت و تمام گابلت هایی که توی مارکت هست رو واسه من نمایش میده. من یک گابلت رایگان میخوام. میام از قسمت فیلترها پرایس گزینه فری رو میزنم و گابلت هایی که در واقع رایگان هست رو واسه من لیست میکنه. همین اولی به نظر میاد خوب باشه، اینو انتخابش میکنم و add to project. خب گابلت من اضافه شد. مارکت فب خودش خودکار یک فولدر دیگه اضافه کرد به اسم فب و گابلت من رو آورد و در زیر اون فولدر قرار داد. زمانی که فولدر رو باز میکنیم معمولا چند تا فایل مختلف توی فولدر به ما نمایش داده میشه. این خط آبی که روی این فایل هست یا این خط قرمز یا این خط سبز، اینا هر کدومش نمایانگر یک نوع فایل به خصوص هستن. این خط آبی روشن نمایانگر فایل های استاتیک مش هست، همونطور که زیرش هم نوشته. این خط قرمز نمایانگر فایل های تکسچر هست. حالا این تکسچر میتونه رنگ اصلی تکسچر شما باشه، میتونه نورمال مپتون باشه، میتونه در واقع هایت مپتون باشه و الی آخر. و این رنگ سبز نمایانگر فایل های مربوط به متریال اون آبجکت هست. ما توی این دوره از کورس تا جایی که بتونم کاری با متریال و تکسچر نداریم. سعی میکنیم متریال تکسچر هایی که دیفالت روی آبجکتمون هست رو استفاده کنیم، مگر اینکه مجبور بشیم بخوایم تغییرشون بدیم. فایل گابلتم رو باز میکنم تا از نزدیک نگاه کنم. فایل گابلت من به نظر میاد که کارمون رو راه میندازه. میخوام و این آبجکت گابلت رو به بلوپرینتم اضافه کنم. نوع آبجکتی که ما باید توی پنل کامپوننت اضافه کنیم
آبجکت استاتیک مش هست. پس من میام گزینه اد رو میزنم و از توی سرچ بار استاتیک مش رو تایپ میکنم. این گزینه آخر به من استاتیک مش رو میده، روش کلیک میکنم، میتونم رینیمش کنم و من اینجا امکان این رو دارم که الان از فایل جامی که تازه به پروژم اضافه کردم استفاده کنم. میام گابلت رو انتخاب میکنم، از منوی دیتیلز سمت راست میبینم که این قسمت از استاتیک مش من خالی هست. دراپ داون رو باز میکنم و گابلت رو سرچ میکنم. گابلت برای من پیدا شد، اضافهش میکنم به پروژه، عذر میخوام به بلوپرینت و من اینجا گابلت رو دارم. اگر برگردم به مپ میبینم که گابلت من روی مپ هم اومده، منتها روی هواست. میتونم این رو یه مقداری بیارمش پایین تر و سایزش رو میتونم یه مقداری بزرگترش کنم. فکر میکنم 3 برابر خوب باشه. اگر گزینه پلی رو بزنم میبینم که سایزش سایز ایدئالی هست. من گابلتم رو اضافه کردم به بلوپرینتم و در مرحله بعدی میخوام که آتیش رو بهش اضافه کنم. منتها به جای اینکه بیام و از گزینه اد استفاده کنم، میخوام یه راه دیگه اضافه کردن کامپوننت های مختلف رو بهتون نشون بدم. اگر بیام توی starter content و پارتیکل، میتونم بیام و این پارتیکل رو بگیرم و بیارم اینجا روی گابلت. زمانی که هایلایت شد ولش کنم و کامپوننت من به این صورت اضافه میشه بهش. حالا این فایر ما یه مقداری سایزش بزرگ است. اول از همه جاش رو تغییر میدم، بعد سایزش رو کم میکنم، میتونم برای اینکه یکم واقعی تر به نظر برسه، نه 5 برابر خیلی زیاده، یه مقداری سایزش رو بزرگتر کنم، میارمش بالاتر و اگر برگردم توی لولم میبینم که من جام رو به همراه آتش دارم. اگر بیام روی جامم کلیک کنم، منو مستقیم میبره به بلوپرینت در واقع که توی لولم دارم. اینجا سمت راست یه گزینه برای من فعال شده به اسم Edit Blueprint. اگر روی این کلیک کنم منو مستقیم میبره داخل بلوپرینت مربوط به اون اکتر. حالا ما راه دیگه ای که میتونیم در واقع تغییرات رو توی بلوپرینت توی لولمون بدیم این هست که بلوپرینت رو انتخاب کنیم و بیایم از منوی دیتیلز سمت راست بهش آبجکت اضافه کنیم یا ازش آبجکت کم کنیم. من اگر بخوام صدا اضافه کنم به در واقع بلوپرینتم، میام و یک صدای آتش رو انتخاب میکنم، درگ میکنم و اینجا به فایر اضافه میکنم. صدای فایر اضافه شد، منتها اگر من برگردم به بلوپرینتم میبینم که این صدا اینجا اضافه نشده هنوز. چرا؟ چون من هنوز تغییرات رو اعمال نکردم. اگر بیایم از این گزینه دراپ داون رو باز کنیم و Apply Instance Changes to Blueprint رو بزنیم، یک پیغام اینجا نمایش داده میشه با یه تیک سبز رنگ، میگه تغییرات مد نظرت اعمال شد به بلوپرینت. اگر برگردم به بلوپرینتم میبینم که صدای آتش هم اضافه شده. حالا من اگر پلی کنم هم جام رو دارم، هم آتش رو دارم و هم
صدای مربوط به آتیش. و اگر هیچ کدوم از اینها رو نخوام میتونم بیام و هر کدوم که دوست ندارم رو انتخاب کنم. من اینو اسنپ میکنم اینجا تا شما تغییرات رو به صورت ریل تایم هم ببینید. میام انتخابشون میکنم با استفاده از کلید دیلیت پاکشون میکنم و به صورت ریل تایم از توی در واقع ویوپورت من هم حذف میشن. برای انتهای این پروژه این قسمت میخوام یه کار جالب بکنم. میام از قسمت شیپس چند تا سیلندر اضافه میکنم. برای اضافه کردن سیلندرهای مختلف شما لازم نیست حتما مجدد برید به این قسمت و از قسمت شیپ یه سیلندر دیگه اضافه کنید. دکمه آلت رو نگه میدارید و با استفاده از هر کدوم از این فلش ها میتونید تعداد آبجکتاتون رو تکثیر کنید. من میام تمام آبجکت های 4 تا ستونم رو انتخاب میکنم، مجدد آلت رو میگیرم و اینها رو تکثیر میکنم. رنگ تمام آبجکت ها رو به یه رنگ دیگه تغییر میدم تا قابل مشاهده باشن. و میام این جام آتشم رو، یه دونه جام موند اینجا، میام جام آتشم رو روی در واقع این ستونها میذارم تا یه نمای خیلی زیبا از بلوپرینتی که توی این جلسه ساختیم داشته باشیم. حالا اگر گزینه یه مقداری اگر نور رو کم کنم و پلی رو بزنم، یه نمای خیلی زیبا از بلوپرینت ها و جام های آتشی که ساختم به من میده. خب به انتهای این ویدیو هم نزدیک شدیم. اگر این قبیل ویدیوها براتون جذاب هست و اگر دوست دارید که این ویدیوها ادامه داشته باشه، خیلی خوشحال میشم که حمایت خودتون رو اعلام کنید و هم باعث دلگرمی منه واسه ادامه دادن، هم باعث میشه بدونم که این مدل ویدیوها مخاطب داره. اگر نقدی پیشنهادی دارید حتما توی کامنت ها واسم بنویسید و لایک و سابسکرایب یادتون نره. خیلی ممنون که همراه هم بودید. توی ویدیوی بعدی میبینمتون.